امروز سه‌شنبه 19 اردیبهشت معلمان در ده ها شهر کشورمون تجمع اعتراضی برگزار کردند. خواسته معلمان به پا خواسته چیه؟ مگر اونها چیزی جز اولیه ترین حقوق حقشون رو میخوان؟ در این رابطه همراه هستیم با خانم سهیلا دشتی، تحلیلگر امور سیاسی. سلام عرض میکنم خدمتتون خانم دشتی. ممنون که دعوت ما رو پذیرفتین. ابتدا میخواستم از ابعاد تجمعات اعتراضی امروز معلمان بگین و اینکه چگونه بود و شعاراشون چی بود. با سلام خدمت شما و با درود به معلمان به پاخواسته در سراسر ایران، قبل از هر چیزی اجازه بدید بگم که به نظر من تظاهرات امروز یک هشدار بود، هشدار به رژیم سرکوبگر ولایت فقیه. خبر تظاهرات با به اصطلاح فراخوان به تظاهرات با جمله ما خاموش نخواهیم شد در فضای مجازی پخش شده بود و توی صفحاتی که به کانونای صنفی معلمان تعلق داره یک جمله به چشم میخورد که این جمله خیلی بر من جالب بود، که عصیان در من زبانه میکشد. و بعد از اینکه عصیان در من زبانه میکشد جملاتی نوشته بودن، اینا رو قبل از خود به اصطلاح تظاهرات میگم، که جان 73 عزیز نوشکفته هم در خون غلطید. عصیان در من زبانه میکشد که کودکان همسر شدند و زباله گرد. و خیلی از این جملاتی که داشت به رژیم میگفت که بحث ما فقط بحث همون مسائل صنفی نیست. به تظاهرات که نگاه میکنیم، تظاهرات امروز در فضای بسیار شدید امنیتی برگزار شد. از جمله میتونم بگم که من اینجور که میشمردم بیشتر از همونجور که خودتون گفتین نزدیک به 30 شهر تظاهرات بوده در 14 استان. و مثلا توی سقز اینقدر جو امنیتی زیاد بوده که حتی عکس و فیلم هم نتونستن بگیرن. یا مثلا توی مشهد آتکه رجبی معلمی که قبلا اخراج شده بود امروز که میخواسته بیاد در تظاهرات شرکت کنه دستگیرش کردن. در خبر بعدی آمده بود که آرزوی رجبی خواهرش رو هم دستگیر کردن. یا در تظاهرات سنندج اول خبر آمده بود که 2 نفر از معلمین دستگیر شدن، هویتشون مشخص نیست. بعد یه اسم اومد به اسم فرزاد صفی خانپور دستگیر شدن. این از دستگیری‌ها بود و فشاری که رژیم داشت و سرکوبی که داشت و حمله هم می‌کرد به تظاهرات که چند جا به خشونت کشیده بشه. البته خشونت من لغت درستی نبود، ببخشید، باید میگفتم سرکوب، می‌خواست سرکوب کنه. اما توی شعارا که نگاه می‌کنی، شعارا بسیار تکون دهنده بود. یعنی شعاری که میگه فقر فساد گرونی میریم تا سرنگونی، یعنی اصلا بحث ما این مطالباتی که حالا من بعدم راجبش ممکنه صحبت کنم یا سوال شما باشه نیست. فقر فساد گرونی میریم تا سرنگونی. و با همون فشاری که خدمتون عرض کردم و با اون جو سرکوب شعارهایی مثل مرگ بر ستمگر، چه شاه باشه چه رهبر، یا اینکه معلم بیدار است از شاه و شیخ بیزار است، به نظر من این شعارها داده شد. به نظر من شعار مثل بعد وعید کافیه سفره ما خالیه یک شعاری بود که خیلی کمتر بود. شعار معلم زندانی آزاد باید گردد خیلی شعاری بود که تقریبا همه جا داده شد. به هر حال همونجور که گفتم این تظاهرات هشدار بود. و یک نکته بسیار مهمی را خدمتتون عرض کنم، چون در قطعنامه آمده بود که ماه اردیبهشت ماه معلمان هست، به نظر من یک تجدید عهدی بود با اسم آوردن از هفته پیش سالگرد شهادت دکتر خانعلی بود که به خاطر همون روز معلم رو اسم گذاری کرده بودند، با اسم آوردن از صمد، فرزاد کمانگر و خانعلی، یک گفته بودن ما به مبارزات خودمون ادامه میدیم. یعنی همجور که خدمتون عرض کردم برداشت من از حداقل اطلاعاتی که تا الان به دست رسیده اینه که رژیم واقعا مورد
یعنی انگشت تمامی فجایع به رژیم اشاره شده و خواست مردم یا خواست معلم ها به خصوص در شعاراشون دیده میشه، همونجور که گفتم فقر، فساد، گرونی، میریم تا سرنگونی. ممنونم. اجازه بدین تصاویری از تجمعات امروز معلمان رو با هم ببینیم و بعد من سوالات هم از شما ادامه میدم. کافیه سفره ما خالیه. بعد و این کافیه سفره ما خالیه. فقر، فساد، گرونی، میریم تا سرنگونی. فقر، فساد، گرونی، میریم تا سرنگونی. فقر، فساد، گرونی، میریم تا سرنگونی. همه شیعه‌ای محروم باشند. همه شیعه‌ای معلمان شهرستان شور، شاور، کرخه در دفاع از معلمان زندانی و خواستار اجرای رتبه بندی، همسانسازی حقوق و دیگر مطالبات صنفی خود جلوی درب آموزش و پرورش شهرستان شور. معلم زندانی آزاد باید گردد. معلم زندانی آزاد باید گردد. که آینده سازان فرهنگ و روش زندگی و آزاد کننده استعدادهای آفرین این جامعه. بله، تصاویری بود از تجمعات معلمان. خانم دشتی، معلمان در روزهای گذشته هم در فراخوانی که به این مناسبت داده بودن روی دو نکته انگشت گذاشتن. یکی بیپاسخ موندن مطالبات معیشتی و حق و حقوق معلمان و دوم اعتراض به حملات شیمیایی به مدارس دخترانه که هنوز هم ادامه داره و تا کنون هیچ اقدام جدی در این رابطه انجام نشده. لطفاً درباره این دو خواسته یک مقدار توضیح بدین و اینکه معلمان دقیقا خواستار چه کارها و چه اقداماتی هستند. در همدان یک مثلا اطلاعیه پایانی که خونده بودن، من تا اونجا که من تونستم نگاه بکنم، جمله که شروع کرده به نظر من خیلی جالبه. میگه یه در حال که دولتیان به دعواهای احتمالاً زرگری خود میپردازند و هر روز وزیر را معزول میکنند و سرپرستی میگذارند، دو نفر را هم به مجلس میفرستند که رأی اعتماد بگیرند، ما نشسته ایم و به این نمایش های فرسوده تکراری میخندیم و هنوز هم نمیدانیم که آیا رتبه حق بندی همین بود یا ادامه دارد. یعنی اینکه به این وسیله احساس میکنم که میخواد بگه ما هیچ امیدی نداریم که این رتبه بندی رو شما انجام بدین، کما اینکه خدمتتون عرض کردم توی شعاراشون هم دیده میشد. اما نکته مهمی که هست توی بیانیه پایانی، خواستار اجرای اصل 3 قانون اساسی بودن. اصل 3 قانون اساسی، قانون اساسی خود رژیم جمهوری اسلامی رو میگم، این هستش که دولت موظف است وسایل آموزشی رایگان را برای همه دانش آموزان تا پایان مقطع متوسطه در نظر بگیره و حتی دوره دانشگاهی. شما نگاه بکنید با این سیاستی که خامنه ای در پیش کشیده به اسم مولد سازی، چوب حراج زدن به مدارس، مدارسی که میلیون خیلی ها از این خیرین پول گذاشتن مدارس رو درست کردن، حالا دارن مدارس رو میفروشن. یعنی اینکه نه تنها رتبه بندی، نه تنها آموزش رایگان، نه تنها هیچ کدوم از اینا اجرا نشده، بلکه داره بخش خصوصی وحشتناکی داره
مدارس رو میخره. از یک طرف دیگه بحث رتبه بندی که میشه یه واقعیتی هست که خود کارشناسای رژیم میگن که از نظر اقتصادی رژیم توان بازپرداخت حتی معوقات معلمین رو نداره. اگر مثلا یک سال طول کشید یه حقوق بازنشسته ها و حقوق معلمین رو پرداخت کنه، با این وضعی که پیش داره میاد، اول که میگن ما تابستان بسیار گرمی خواهیم داشت و بعد از اون که اگر قیام نشه حداقل 3-4 سال طول میگش که رژیم بتونه این پولا رو بده. در نتیجه در مورد بخش مسمومیت دانش آموزان هم که خدمتتون عرض کردم، اینه که از نظر مردم واقعیتی هست که خودشون میدونن. بخشی میگن که این به خاطر همون فروش مدارس هست که میخوان بحث فروش مدارس رو کم رنگ کنن و اینو در خفا انجام بدن برای مولد سازی، یعنی پول این به اصطلاح نقل و انتقال یا خرید و فروش مدارس در سکوت انجام بشه. بخشی هم میگن میخوان جلوی دخترها رو بگیرن که سر به اصطلاح تحصیل نرن. اما به نظر من مهمترین علتش اینه که جلوی قیام رو بگیرن. درسته که بحث مولدسازی برای یعنی کسب درآمد یا پول برای رژیم خیلی مهمه، ولی درد اولش این هستش که مردم قیام نکنن و هر روز حتی تونسته یک روزم به حکومت خودش ادامه بده. بحث شیمیایی هم در همین راستا دیده میشه. تی که شما الان توضیح دادین، ما شاهد دستگیری ها و تهدید ها و حتی قتل معلمانی که حاضر نشدن تسلیم این رژیم بشن بودیم. مثلا همین هفته گذشته معلم جوان و شجاعی از استان سیستان و بلوچستان به اسم مهدی حسین پور در شهرستان دشتیاری توسط عوامل رژیم ترور شد. آیا رژیم با ترور و دستگیری و سرکوب میتونه با مطالبه گری معلمان به پا خواسته مقابله کنه؟ اجازه بدید من بگم، من به عنوان معلم قدیمی، ولی کلن چیزی که از فضا میاد، از دیکتاتور مطالبه نمیشه کرد. دیکتاتور رو باید باش جنگید و اینو نشون دادن. یعنی یه رژیم خودش این صحنه رو ایجاد کرده که هیچ راهی برای مردم بجز این نذاشته که بخوان باش مقابله کنن و ازش خواستی نداشته باشن. دیکتاتور حرف نمیفهمه که یک اونم یک دیکتاتوری استبداد مذهبی که هیچ پاسخی بجز سرکوب نداره. شما نگاه بکنید، یعنی اینو خود مردم فهمیدن. نه، ممکنه یک نفر رو خاموش کنه، هم کمانی که گفتم توی بیانیه معلم ها با اسم فرزاد کمانگر و دکتر خانعلی و صمد بهرنگی بیانیه رو شروع میکنن، میگن اگر معلمی بود که به اونها یاد داد، اینا معلم ما بودن که ما ادامه بدیم. در نتیجه بازم شعار فقر فساد گرونی میریم تا سرنگونی، نه، رژیم نمیتونه، چون به هر حال وضعیتی هست که هر چقدر اهرم سرکوب رو بیشتر کنه از نظر قانون فیزیک مقاومتی که توی جامعه هست مشخصه که بیشتره. هر چقدر که فشار بیاره، این مثل یک کوه آتش فشان فوران خواهد کرد و تمام دم و دستگاه رژیم رو با خودش خواهد برد. خیلی ممنونم، شما به سوال بعدی من هم پاسخ دادین در نکاتی که الان مطرح کردین در رابطه با اینکه راه حل و پاسخ برای رسیدن به تمامی مطالبات چیه و در برابر این حکومت دیکتاتوری و وحشی چه باید کرد. خیلی ممنونم از شما خانم سویلا دشتی، تحلیلگر امور سیاسی، از اینکه دعوت ما رو پذیرفتین و در این گفتگو همراه ما بودین. خیلی ممنون که این وقت رو به من دادیم و باز هم درود میفرستم به معلمان. روزهای بسیار سختری در پیش داریم، اما مقاومتر به پیش خواهیم رفت. درود به شما. خیلی ممنون، خدا نگهدار.